بزنیم یا بخوریم؟ آشتی با آمریکا یا جنگ با آمریکا؟ پاسخ دهندگان به این پرسش در کشور به دو دسته تقسیم می‌شوند. طیفی معتقدند که عقب نشینی در برابر زورگویی‌های آمریکا به تسلیم نهایی و استعمار کشور منجر می‌شود و در طرف مقابل برخی بر کوتاه آمدن در مقابل واشنگتن تاکید کرده و در همه حال تهران را مقصر می‌دانند. اما برخی سیگنال‌های سازشی که این چند سال از ایران به آمریکا ارسال شده، پاسخ حقیقی را روشن می‌کند. 1. اوباما خوب است، کنگره نمی‌گذارد. با روی کار آمدن اوباما عده‌ای در داخل کشور شعار دادند که سیاست‌های آمریکا نسبت به ایران تغییر می‌کند. اما زمانی که اوباما تحریم‌های خرد کننده علیه ایران اعمال کرد، گفتند که شخص اوباما خوب است و مشکل کنگره تندرو آمریکاست. در حالی که اوباما بیشترین قطعنامه‌ها را علیه ایران به تصویب رساند. 2. اوباما ضعیف بود، ترامپ تاجر است و می‌شود با او توافق بهتری کرد. وقتی ترامپ رئیس جمهور شد، همین طیف که اوباما را خیلی جنتلمن می‌دانست، در چرخشی باور نکردنی ترامپ را برای توافق بهتر از اوباما عنوان کرد. استدلال آنها این بود که اوباما دیپلمات است، اما ترامپ هم اهل معامله است و هم برای ایستادن مقابل کنگره و مخالفان به اندازه کافی کله شق است. اما در همین حین ترامپ از برجام خارج شد. 3. ترامپ خودش خوب است. آدم بدها محاصره‌اش کردند. همان قشر ترامپ را از دیگر سیاستمداران آمریکایی تفکیک کرده و گفتند که افرادی همچون بولتون، نتانیاهو، بن سلمان و بن زاید ترامپ را از توافق با ایران منع می‌کنند. سیگنال ضعفی که ترامپ را گستاخ‌تر کرد و او به اقدامات شدیدتری همچون ترور سردار سلیمانی دست زد. 4. ترامپ دیوانه بود، با آمدن بایدن همه چیز درست می‌شود. با پیروزی بایدن در انتخابات، ترامپی که روزی تاجر و اهل معامله بود، به فردی وحشی و دیوانه تغییر یافت و قرار شد بایدن دنیا را به وضعیت عادی خود بازگرداند. 5. بایدن خوب است، نتانیاهو نمی‌گذارد. اما همانها که بایدن را فرشته نجات می‌نامیدند، پس از ترور دکتر فخریزاده توسط صهیونیست‌ها شروع به تفکیک آمریکا از رژیم صهیونیستی کردند و اسرائیل را بازی خرابکن بایدن توصیف کردند. در حالی که بایدن صراحتاً گفته است که اگر اسرائیلی هم نبود، یک اسرائیل می‌ساختیم. این تصور آشتی با آمریکا جدای از ساده انگارانه بودن یا آمدانه بودن آن، ناشی از ترس و سر زیر برف کردن است، درست مانند کپک، و تنها اسمی که میتوان روی آن گذاشت دکترین کپک است. دکترینی که در 12 سال اخیر دولت‌های آمریکا را هارتر از قبل کرده است.